این تازه ازدواج کرد. دخترها توی دلشون 1000 تا حسرت دارن، 1000 تا خواسته دارن و 1000 تا رویا. اگه تو باش همچین رفتاری بکنی، اون چطور میتونه خوشحال باشه؟ اما دخترم بعد از صبونه یه کاری کن، به این خونه یه دستی بکش و بعدش لباسا رو حتما بشور، چون یه عالم لباس نشسته جمع شده. این چیه انداختی؟ اینو بده من. چی؟ وقتی پول در بیارم برات میخرم دیگه. الان بده بفروشم. خب دیگه قرار شد که هر 2 روز جشن رو توی یه آرایشگاه بریم. اینجوری بهتره. برای خریدم به نظرم دوتامون با هم بریم. آره، ولی من میخوام فرحو با خودم ببرم. لباس فریمه رو باید با سلیقه خودش بخریم. آره اونم میبریم، منم مشکلی ندارم. ولی آبجی اصلا نمیدونم فرح از چه وسایل آرایشی خوشش میاد. تو اصلا نگرانش نباش، من به مریم میگم از مالزی بیاره. نه آبجی، ولش کنین، براش مشکلی پیش نیاد. ما همه چی از همینجا میخریم. باشه، اون لباسایی که برای هدیه هستنم بنویس. وقتی رفتیم بازار اونا رو هم میخریم. باشه. سرویس طلا رو از کجا بخریم؟ تو خیلی خوب و خیلی دوست داشتنی هستی دخترم. شما هم دوست داشتنی هستی. خودتون میدونی؟ با خدمت کردن به شما من احساس آرامش دارم. حس میکنم انگار دارم به مادرم خدمت میکنم. از اون مراقبت میکنم. مامانت کجا زندگی میکنه؟ اون پاکستانه. اینقدر دور؟ خیلی ازم دوره. دیگه کیا توی خونتون هستن؟ بابام هست، خواهر کوچیکم هست. به همین زودیام قرار عروسی کنه. واسه همین باید برم پاکستان. به همین دلیلم هر روز نمیتونم بیام پیش شما. خیلی دلواپستون میشم. من تلاش میکنم مراقب خودم باشم. تو به هیچ وجه نگران من نباش. اونجا برو و از عروسی خواهرت لذت ببر. احمد پسرم، دیگه باید یه کار برات پیدا کنیم. دنبال کار دارم میگردم. وقتی پیدا نمیشه چی کار کنم ماما؟ به مریم میتونی دروغ بگی احمد، ولی به من نه. شما هم مثل مریم هی گیر بده ها. وقتی کار مناسبمو پیدا کنم مشغول میشم. به هر حال وقتی از پاکستان برگردی مجبوری که کار کنی. من با همسایه‌ام حرف میزنم که برات دنبال کار باشن. برای پاکستان رفتن پول لازمه. من پول ندارم. حتی پول یه بلیط هم ندارم. حق با توه. ولی باید بری. یه لحظه صبر کن. بیا. گفتم یه روزی به دردت میخوره. این طلاست ماما؟ آره. جمال توی عروسیت بهم هدیه داده بود. خدا رو شکر. بالاخره اونا یه کار خوب کردن. آره، ولی به مریم بگو تو این پولو جور کردی. خب معلومه. به اون که واقعیتو نمیگه. این که هدیه باباتو دارم میفروشم و تو رو میبرم پاکستان. همینجوریشم اون خیلی پر رو شد. خیلی خب باشه، اینو ببر بفروش برای خودت و مریم بلیت پاکستانو بخر. چرا؟ شما مگه نمیخواید بیای؟ نه. ببین، نه دلم میخواد که برم و نه مثل قبل با زرق و برق میتونم برم. خب شما که بهشون گفتین شرایط ما دیگه خوب نیست. آره بهشون گفتم، ولی از این شرایطی که داریم توی زندگی میکنیم حرفی نزدم. همه چی رو که تعریف نکردم.
همه اونجا منتظرتونن. آره حتما منتظرن که آبجی جونشون قراره بیاد و بدهیشون رو پرداخت کنه و حتی پولای خودشون هم توی عروسی فرح خرج کنه. ولی مامان، شما تنهایی چطور اینجا میمونی؟ تو نگران این نباش، من برای چند روزی خونه سنا میتونم برم. حالا تو سری برو اینا رو بفروش و برای خودتون 2 تا بلیت بخر. واقعا نمیدونم. برای فرح باید هدیه بخرم. ولی پاساژهای اینجا رو بلد نیستم. مشکلی نداره که من باهات میام. ولی نمیدونم کی باید بریم. اصلا وقت خالی داریم مگه؟ اوه پس مشکلت اینه؟ خب چی کار کنیم؟ چطوری بریم؟ فهمیدم. چیا فهمیدی؟ فردا بهت میگم. اونم 1 ساعت قبل از تموم شدن کارم. سلما، بهت که گفتم فردا میگم. صبر کن. اینو بگیر. این چی؟ برای خواهرت هدیه آوردم. از طرف من اینو بهش بده. ممنونم. خواهش می‌کنم. من به وحید گفتم که امروز منو خونه شما بیاره. میخوام همه روز کنار شما باشم. ممنونم، کار خوبی کردی دخترم، کار خوبی کردی. پسرم عصر از دفتر مستقیم بیا اینجا شامو با ما بخور باشه؟ نه خیر خاله جان، لازم نیست برای شام تدارک ببینی. حتی نظر من این بود که وقتی از دفتر برگشتم همتون رو شام ببرم بیرون. حتی احمد و زنداداشم میبریم. زنداداشت که فعلا خوابه. چطوری؟ فعلا به نظرم بشین چاییتو بخور بعد برو. نه دیگه باید برم. شما مگه کارتون دیر شده من میتونم شما رو برسونم. نه تو برو، من هنوز خیلی وقت دارم، هنوز زوده. باشه پس با اجازهتون من میرم. شب دوباره میبینمتون. برو پسرم، به سلامت بری. زنداداش شما کجا دارین میرین؟ دارم میرم رستوران. بریم من شما رو میرسونم. نه من خودم میرم. نه خیر بفرمایید لطفاً بفرمایید، من شما رو میرسونم. بفرمایید لطفاً. راستش احمد امروز برای کار دیرش شده بود، واسه همین اون با عجله رفت، وگرنه هر روز منو میرسونه. اونجا اونا دروغ میگن، اینجا شما. من از خونه شما اومدم. داداش احمد خونه بود. ایشون بهم گفتن که شما
دارین توی اتاق استراحت میکنین. خب احمد نمیخواست که من کار کنم. من خودم اصرار کردم. از سمت احمد هیچ فشاری نیست. آره خیلی خوب فهمیدم که چقدر اصرار داشتین. خودم به عنوان برادرتون ازش میپرسم. نه خواهش میکنم لطفاً همچین کاری نکنی. زنده داشتین چی کار میکنین؟ لطفاً. کافیه. ولی گفته بودین همش رو تموم میکنی. دخترم دیگه نمیتونم بخورم. درسته. خوشحال شدم که با دستای خودتون خوردین. تو اینقدر با محبت ماساژ دادی که دستام انگار جون گرفتن. انشالله یه روزی بتونین راه هم برین. انشالله. اون جلو یه پاکته. اونو بیار دختر. بیارش عزیزم. چشم. بیا پیش من بشین. اینا برای خواهرتن. از طرف من این هدیه رو بهشون بده. خیلی قشنگه. واقعا ممنونم. و این برای توه. ممنونم. همیشه خوشحال باشی عزیزم. بله. سلام علیکم. علیک سلام. چطوری مبشر؟ ممنونم خدا رو شکر. بشین. خب چه خبر؟ کار پیدا کردی؟ آره کار پیدا کردم. دارم کار میکنم. تو بگو ببینم کارات خوب پیش میره؟ شنیدم رئیستون اومده بود. آره دیروز اومده بود. خدا رو شکر ازم راضی بود. چرا نباید راضی باشه؟ این همه زحمت میکشی و اینجا کار میکنی. مبشر داداش یه درخواست کوچیک داشتم. لطفا نگو. با یه عالمه امید اومدم پیشت. چه کاری؟ همین که من و مریم داریم میریم پاکستان. آره مریم خانم بهم گفته بود. آره همین. میخواستم بگم اگه حقوق این ماه مریم رو زودتر بدید یه ذره برامون کمک میشه. نه اصلا نمیتونم این کارو کنم. راستش داداش خیلی به پول نیاز داریم. یه کاریش بکن به خاطر من. همین جوریش هم مریم خانم رو 1 ساعت زودتر مرخصی میدم. حتی از حقوقش هم کس نمیکنم. فقط به خاطر تو. یعنی چی؟ اون هر روز برای 2 ساعت یه جایی میره. این کار رو هر روز میکنه. من همین جوریش هم باهاتون همکاری میکنم و برای 2 ساعت مرخصی با حقوق بهش میدم. بعد تو اومدی از اضافه حقوق حرف میزنی؟ نه این امکان نداره. واقعا معذرت میخوام احمد. همین جوریش هم مریم خانم رو 1 ساعت زودتر مرخصی میدم. حتی از حقوقش هم کس نمیکنم. فقط به خاطر تو. یعنی چی؟ اون هر روز برای 2 ساعت یه جایی میره. این کار رو هر روز میکنه. من همین جوریش هم باهاتون همکاری میکنم و برای 2 ساعت مرخصی با حقوق بهش میدم. بعد تو اومدی از اضافه حقوق حرف میزنی؟ نه این امکان نداره. واقعا معذرت میخوام احمد. راستش احمد امروز برای کار دیرش شده بود. واسه همین با عجله رفت بیرون.
وگرنه هر روز منو میرسوند. زن داداشت که فعلا خوابه. نه نه نه، لطفاً خواهش میکنم همچین کاری نکنی. این دختر خیلی مظلومه و این آدمو دارن در حقش ظلم میکنن. احمد و خاله دارن بهش بی‌انصافی میکنن. اون بیچاره نمیدونم اصلا به خانواده‌اش چیزی میگه یا نه. حتما نگفته. نمیخواد که پدر و مادرشو نگران کنه. احمد اونو تنها دیده و داره از تنها بودنش سوء استفاده میکنه. سنا راست میگفت. احمد خونه نشسته و خیلی مفتخور شده. حالا با وجود دونستن واقعیت من نمیتونم ساکت بشینم. برای دفاع از حقش حتما با احمد حرف میزنم. حتی اگه لازم باشه جدی حرف میزنم. همین جوریشم مریم خانم رو 1 ساعت زودتر مرخصی میدم. حتی از حقوقش هم کس نمیکنم، فقط به خاطر تو. پسرم، من به مریم زنگ زدم اما گوشیش خاموش بود. دیوونه نیست خونه بذارتشو بره. اون هر روز برای 2 ساعت یه جایی میره. خاله واسه من و فرح هدیه خریده. خدا داره بهت کمک میکنه. تو خیلی نگران بودی که نمیتونی هدیه‌های زیادی برای فرح بخری. حالا خوشحال باش. خوشحال که هستم، ولی چی؟ اون هدیه ها رو چطوری ببرم خونه؟ احمد یا عمه اگه بپرسن چه جوابی بدم؟ بگم کی اینا رو خریده؟ بهشون بگو من خریدم. باشه. آدمای ضعیف هر چیزی رو برای خودشون یه معضل میدونن. ولی تو دیگه ضعیف نیستی. فهمیدی؟ باور کنین مامان، اینقدر آرامش دارم که نمیدونم چی بهتون بگم. یعنی نه مادر شوهر دارم و نه وحید خواهری داره. اینقدر خونه پر از آرامشی که نمیتونم بهتون بگم. خدا رو شکر، خدا رو شکر. این پاداش کدوم نیکیمون بوده که همچین پسر ساده و نجیبی گیرمون اومده. مامان اون یکم زیادی ساده و نجیبه. یعنی من هرچی بهش میگم تو 1 ثانیه حرفمو قبول میکنه. آره ولی یه خورده محتاط باش، هرچی نباشه مرده. انقدر اعتماد داشتن بهش کار درستی نیست. کی رفتارش عوض بشه اصلا نمیفهمی. مامان جان نگران نباش، من بلدم چطور مدیریتش کنم. من امشب اینو میکشم. مامان خدا به خیر کنه. بله پسرم چی اینو شده؟ زندش نمیذارم. چی شده پسرم؟ کی رو زنده نمیذاری؟ این مریم امروز به حسابش میرسم، با دست خودم میکشمش. اون چی کار کرده؟ آخه چرا میخوای بکشیش پسرم؟ رفته بودم رستوران، جایی که کار میکنه. اون دختر اونجا نبود. چی داری میگی؟ ای وای من به جمال چی جواب بدم؟ کجا رفته؟ نه خیر، هیچ جایی نرفته. هیچ جایی نرفته. هر روز برای 2 ساعت موقع نهار میره بیرون. مامان جون، مامان من بهتون گفته بودم این دختره یه گوشی داره. این حتما یه نقشه تو سرش داره و ما اصلا نفهمیدیم. چی داری میگی پسرم؟ من اصلا حرفاتو نمیفهمم. بیا بشین اینجا با آرامش بشین. بیا اینجا بشین و همه چی رو برام تعریف کن. آروم همه چی رو بهم بگو. خب بگو الان بگو چی شده. خیلی زیاد که نه، ولی تقریبا 3-4 سالی میشه که من باهاتون کار کردم. باور کنید که آدم منظم با انصاف و با اصولی مثل شما رو توی شرکتمون ندیده بودم. راستش من از کارم توی شرکت ناراضی نیستم. تقریبا 25 سال اونجا کار کردم. زندگیم هم داشت خوب پیش میرفتم و الان شرایطی پیش اومده که یه کار پاره وقت میخوام. واسه همین اومدم ازتون خواهش کنم اگه شما
این لطفو به هم بکنید، من این کمکتون رو تا آخر عمرم فراموش نمی کنم. حتما یه غلطی داره میکنه. بذار امروز بیاد. اون وقت میفهمم چه غلطی میکنه. امروز زندهش نمیذارم. احمد، یکم عاقل باش، عاقل باش. من عقلم سر جاشه. شما چی میخواید؟ میخواید بی غیرت باشم؟ نه تو بی غیرتی و نه من. اشتباهی که اون داره میکنه حتما باید به خاطرش مجازات بشه، ولی دارم اینو بهت میگم که صبور باش، یه خورده صبور باش. مامان شما چتون شده؟ الان حال روز داداشو نمیبینین؟ مریم داداشو فریب داده، از اعتماد و اعتبارش سوء استفاده کرده. شما دارین بهش میگین که باید الان صبور باشه؟ دارم بهتون میگم مامان، امروز طرف برادرزاداتون رو نمیگیرید. میذارید من حرف بزنم یا نه؟ بفرمایین، چی میخواین بگین؟ داریم میشنویم. دارم بهت میگم که دوتاتون با خیال راحت میرید پاکستان، با شادی و خوشحالی اونجا با صلح و آرامش بمونید و وقتی دوباره برگردین اون وقت هر مجازاتی که دلت خواست میتونی بهش بدی. من انقدر صبر ندارم ماما، انقدر صبر ندارم که اون زن بی حیا رو تحمل کنم. هر تصمیمی که باشه امروز، الان و همین لحظه گرفتم. امروز اون چیزی که تو میخوای غیر ممکنه. این هفته باید برید به پاکستان. اگه بازم اون لج کنه برامون درد سر میشه. من به سختی دارم اونو از خر شیطون پایین میارم. اگه اون لج کنه و دیگه از پاکستان برنگرده اون وقت میخوای چی کار کنی؟ بگو میخوای چی کار کنی؟ اصلا اینو نمیخوام ببرم پاکستان. دقیقاً داداش شما کاملا درست میگین. مریم اصلا نباید ببریم پاکستان. خواهرش داره ازدواج میکنه. اگه از دست این فرار کنه و بره اونجا و بعدش بر علیه احمد شکایت کنه، پس نه تنها احمد بلکه هر ستامون به دام میافتیم. بفهم سنا. ستامون؟ من چرا به دام بیفتم؟ من که خونه خودمم، کارای شما به من ربطی نداره. ما دوتا هم میخوایم با آرامش زندگیمونو بگذرونیم دخترم. تو به جای اینکه بهمون کمک کنی کنارمون وایسی، برعکس داری داداشتو عصبانی تر میکنی. اصلا میدونی اگه وحید از ماجرا با خبر بشه چقدر بهت تیکه میندازه؟ یادت باشه مردا برای تغییر کردن خیلی دیر نمیکنن. باشه داداش مریمو ببره پاکستان، ولی وقتی برگشتین حتما باید مجازاتش کنین. باشه؟ وحید از دفترش مستقیم میاد اینجا. جلوی اون هیچ دعوا و هیچ درگیری نباید داشته باشید. برو برای داداشت آب بیار. تو هم بیا اینجا بشین دیگه، حرفمو گوش بده. ببین احمد، گوش کن، حرفمو با دقت گوش کن. فردا زودتر بیا خونه. باید کارتای عروسی رو پخش کنی. بهت گفته بودم که باید تنها بری، من نمیتونم باهات بیام. لطفاً یه کاریش بکن. ما که دیر بشه خونه کسی نمیمونیم. سری کارتا بهشون میدیم و برمیگردیم. ای بابا من نمیتونم بیام، خودت باید بری. چرا؟ تو چرا نمیتونی بیای؟ واسه اینکه یه کار پاره وقت گرفتم. چی؟ یه کار پاره وقت گرفتی؟ آخه تو سنی نیستی که این همه کار کنی و به خودت فشار بیاری. اصلا نیازی نیست که کار پاره وقت بگیری. همه چیز داره درست پیش میره. از این به بعدش هم خدا مهربونه. خدا مهربونه که تونستم این کار رو پیدا کنم. فقط 4 ساعته، چشم بذاری میگذره. تو فقط دعا کن که خدا همینطور مهربون باشه و مشکلاتمون حل بشه. اگه پای وحید در میون نبود اصلا مانع داداش نمی شدم که مجازاتش نکنه. این مریم ما رو مسخره خودش کرده. هر کاری دلش میخواد داره انجام میده. واقعا که نه یه ذره از شوهرش ترس داره و نه یه ذره به فکر آبروی ماه.
خدایی نکرده اگه وحید اونو جایی ببینه اون وقت چی میشه؟ برو ببین کی اومده. سلام خاله. علیک سلام پسرم، اومدی؟ شما حالتون خوبه؟ آره پسرم کاملا خوبم. همه زنده چی داشت از عالیه. بیا رستوران بشین. برنگشته؟ راستش من خیلی ناراحت شدم. شما چرا به من دروغ گفتین؟ وحید جان، راستش مریم به خواسته خودش کار میکنه. واقعا؟ زنداداش به خواسته خودش کار میکنه؟ ولی اگه زنداداش کار نکنه مخارج این خونه رو کی میخواد بده؟ چون داداشت که کار نمیکنه. نه خیر اینطور نیست وحید. بعد از رفتن تو احمد فوراً از خونه بیرون زد. همه یه روز اینور و اونور دنبال کار گشت. همین چند دقیقه پیش اومد خسته و کوفته، تازه رفته دوش بگیره. خودش به تنهایی این جسارت رو نداره. حتما یکی هست که داره بهش یاد میده و کمکش میکنه. خاله منم پسر خودتونم. دیگه فامیلتون شدم. اگه احمد برای کار پیدا کردن مشکلی داشت، خب میتونستید به من بگید. من میتونم به احمد کمک کنم. بهش بگید که رزومه‌شو برام بفرسته. من یه جای خوب براش کار پیدا میکنم. ممنون پسرم. سلام. علیک سلام. اومدی دخترم؟ امروز وحید منو تا رستوران رسوند. خیلی خوشحال شدم بازم دیدمتون. مریم، نکنه برگشتنی تو رفته بودی خرید؟ نه، اون دوستم سلما که گفتم این هدیه ها رو اون داده واسه فرح. این داره دروغ میگه. این داره دروغ میگه. این هدیه رو سلما بهت نداده بلکه اون داده. اون کیه؟ به هم بگو مریم کیه؟ اون کیه که تو این روزا باش میشرخی؟ احمد تو چی داری میگی؟ سنا جلوشو نه بگیر. خیر، منو احمق فرض نکن. حتی نذاشتی ما شک کن. از رستوران 2 ساعت مرخصی میگیری و میری ملاقاتش؟ آره؟ چی کار داری میکنی؟ من تو رو میکشم. تو رو میکشم مریم. ولش کن میگم. میخوام بکشمش. احمد زنداداشو ول کن. ولش کن پسر. چی شده احمد؟ نه هیچی نشده. به نظر آشفته میای. نه آخه من چرا باید آشفته باشم؟ تو بگو این هدیه ها نشون بده ببینم دوستت چه هدیه‌ای خب گرفت. بعداً ببینش داداش احمد. اول با من احوال پرسی کنی. چطوری پسر؟ حالت خوبه؟ خوبم. پسر چرا به من میگی داداش احمد؟ من و تو همسنیم. احمدم میتونی بگی. بشین. مریم بریم تو اتاق هدیه ها رو ببینیم. بیا سنا. بیا. خب بریم حرف بزنیم. بریم. خیلی خوشگله، خیلی خوشگله. پس تو یه کاری کن. برو تدارک رفتن رو ببین. چون پس فردا پرواز داریم به پاکستان. پس فردا؟ آره. خب احمد حداقل 4 روز قبل‌تر بره و کمک کنه. داداش بیچاره من خسته شد از بس کار کرده. ولی عمه من هنوز با مدیر رستوران در مورد مرخصی حرف تو نزدم. چرا نگران اونی؟ احمد حرف میزنه، تو برو تدارکات رفتن رو ببین. برو. سنا
برو به زنداداشت کمک کن، وسایلشو جمع کن. مامان، ما قرار بود امشب هممون شام با هم بریم بیرون. نه، ما نمیتونیم بریم. تو با شوهرت برو، ما توی خونمون خیلی کار داریم. خیلی خوب، بریم مریم، من بهت کمک میکنم. خیلی خوب، بریم.